نشانه هایی که میگه در یک رابطه مه‌آلود یا سوء استفاده گرانه هستی. یک، در بیشتر لحظات که نگاه میکنی میبینی رابطه یک طرفه است. یعنی وقتی دقیق میشی میبینی که خیلی وقتها رابطه حول محور نیازهای یک نفر داره میچرخه، اونم اون طرف مقابله. انگار همیشه همه حقها با اونه، انگار فقط نیازهای اون آدم مهمه، انگار که این همیشه اونه که آدم منطقیه و تمام توجیهاتش شنیده میشه و پذیرفته میشه. اون آدم خوبه و آدم محقه همه داستانها و ماجراهاست. همه رفتارهاش توجیه عقلانی و منطقی داره و اتفاقاً اون کسی که حساسه، زیاده خواهه و خودخواهه همیشه تویی. دو، یک سری بدرفتاری ها انجام میشه، مثل بالا پایین کردن هیجانات تو، مثل بازی دادن، مثل وابسته کردن، مثل دروغ گفتن، مثل توجه نکردن به مرزهای تو و مرز شکنی های پی در پی و مثل منزوی کردن تو. و این رفتارها در طول زمان انقدر تکرار میشه که عادی میشه و این توضیح و تفسیر آورده میشه که رابطه یعنی همین. 3، این رابطه ها عموماً گیج کننده هستن. چرا؟ به خاطر اینکه اون آدم عموماً دو تا ساید مختلف و متفاوت و متضاد داره. یک روی عاشق، حمایت کننده، محبت کننده داره که گاهی وقتها قطره چکونی یه محبت ها و حمایت های ازت میکنه و دلتو گرم میکنه، و یک روی دیگه ای داره که روی اذیت کننده، خشمگین، مرز شکن و ناراحت کننده است. و تو مدام یک تلاش همیشگی و فرسوده کننده داری که این آدم چیه آخرش؟ این روشو نگاه کنم، اون روشو نگاه کنم، چجوری این آدم رو تفسیر بکنم و چه احساس و رفتاری در مقابلش داشته باشم. برای همینه که من توی اتاق مشاوره وقتی با همچین آدم‌هایی روبرو میشم، آدم‌هایی که در یک رابطه سوء استفاده گرانه مثلا با آدم‌های نارسیست هستن، یک گیجی تو این آدم‌ها میبینم. خیلی وقتا این آدمه نمیتونه تفسیر درستی در مورد اتفاقاتی که داره تو رابطه براش میفته داشته باشه. 4، ما عموما در این روابط 3 احساس پررنگ داریم. 1 احساس ترس، 2 احساس بی‌ارزشی و 3 احساس گناه. چرا؟ چون این آدم‌ها یعنی آدم‌های نارسیست و سوء استفاده گر از طریق ایجاد این 3 احساس بر ما حکمرانی میکنن. اول احساس بی‌ارزشی میده، مثلا اینجوری که کسی غیر از من نمیتونه تو رو تحمل بکنه. بعد احساس گناه میده که تو قدر منو نمیدونی، تو قدر این زندگی که برات ساختم، تو قدر تمام محبت‌های من رو نمیدونی، نمیفهمی و من واقعا ناراحتم از این موضوع. و بعدم احساس ترس میده، اگه منو از دست بدی فکر میکنی کسی بهتر از من میتونی پیدا بکنی؟ تو با این اخلاقی که داری، تو با این خودخواهی که داری بدبخت میشی، تنها میشی و اینجوری از ما سوء استفاده میشه. و نکته 5، نکته آخر، این که این روابط اینجوریه که عموماً افرادی که آشنایان ما هستن و از بیرون دارن به این رابطه نگاه میکنن معمولاً اتفاق نظر دارن که تو چرا تو این رابطه موندی؟ این رابطه داره به وضوح تو رو خراب میکنه، داره ازت سوء استفاده میشه. ولی من به دلیل گیجی که توش قرار دارم و وابستگی زیادی که اون آدم در من ایجاد کرده نمیتونم دل بکنم و وقتی هم که نظر دیگران رو میرم به اون طرف مقابل هم میگم، معمولا نسبت بهشون قضاوت میکنه، جبهه میگیره و میگه اونا خوب ما رو نمیخوان، اونا آدمهای حسودی هستن که نمیخوان من رو ببینن، اونا عموما آدمهایی هستن که با من بدن، با من لجن، پس بنابراین با اونا نباید ارتباط داشته باشی و ما منزوی تر از منزوی میشیم. همه آن چیزهایی که براتون گفتم از این کتاب بود، کتاب خروج از مه
از خانم دانا مورنینگستار، ترجمه آقای حامد حکیمی از انتشارات دانشیار که متعلق است به مؤسسه راه رشد. یک کتاب فوق‌العاده است. چرا خروج از مه؟ به خاطر اینکه نویسنده معتقده که ارتباط با آدم‌های نارسیست و خودشیفته چیزی شبیه زندگی کردن، زیستن و حرکت کردن در فضای مه‌آلود هست. ما چیزی برامون شفاف و آشنا نیست، ما پیوسته گیج و گیجتر میشیم. و این کتاب خوبیش اینه که شما وقتی بخونید با تجارب بسیار فراوان آدم‌هایی که با نارسیستا ارتباط داشتن روبرو میشین و راهکارهای خیلی خوبی هم داره. میتونید به سایتشون مراجعه بکنید و این کتاب خوب رو تهیه کنید و بخونید. من خوندنش رو به همه توصیه میکنم، حتی شما دوست عزیز.